سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام در مورد مهمترین عضو حیاتی بدن انسان صحبت بکنم، در مورد قلب صحبت بکنم. برخی از بیماری های شایعش رو میخوام خدمت شما بگم و راهکارهای ساده‌ای که شما میتونید در منزل انجام بدید برای اینکه هم پیشگیری بشه از این قلب نازنینتون مراقبت بکنید و همین که اگر عارضه‌ای داشتید میتونید با درمان بکنید. درمان‌هایی که خودم 18 سال دارم تست میکنم رو بیمارانم و نتیجه گرفتم. یکیش گرفتگی عروق کرونر هست که به راحتی باز میشه در منزل. مورد بعد آریتمی قلب هست، زمانی که تپش قلب نامنظمی دارین و تپش قلب هایی که آزاردهنده هست. بنابراین کسانی که بیماری قلبی هم ندارن این ویدیو خیلی به دردشون خواهد خورد، چرا که قلب خبر نمیکنه شما در یک استرس، در یک حادثه یا در یک شوک ممکنه به قلبتون آسیب برسه اگر قلبتون از قبل آمادگی نداشته باشه یا رفرش و سرحال نباشه. با من همراه باشید در این ویدیو، چرا که علت نامبر وان مرگ و میر در دنیا بیماری های قلبی عزیزان و شما میتونید با این روش های ساده، مجرب، در دسترس و خونگی میتونید به خودتون، به خانوادهتون کمک بکنید برای عمر بهتر و کارکرد بهتر قلبتون. افرادی که میخوان قلبشون تقویت بشه عزیزان یک سری کارهایی باید انجام بدید برای تقویت قلب، برای که پیشگیری بکنید از ضعف قلب. قلب مهمترین عضو بدن ما هست در سلامتی ما، یک لحظه آروم قرار نداره از ابتدای تولد تا انتها. بنابراین گاهی وقتی ما بایستی بهش رسیدگی بکنید. یکی از اون چیزایی که خیلی کمک کننده هست، گاهی وقتی با قلب با خودتون صحبت بکنید، دستتون رو روی قلب بذارید و ازش تشکر بکنید اینکه این همه داره تلاش میکنه. این از لحاظ علم متافیزیک و انرژی درمانی که یک رشته خاصی هست خیلی میتونه اثر خوبی داشته باشه. و گاهی وقتی ضربان قلبتون رو گوش بدید، این آرامش هایی که ما میتونیم برای خودمون ایجاد بکنیم، گاهی وقتی از این آرامش ها و این انرژی ها کمک برسونیم به قلبمون. هر چیزی که اعصاب ما رو آرام بکنه، آرامش به ما بده، عملکرد قلب ما رو بهتر خواهد کرد. بنابراین رفتن به طبیعت، استفاده از تکنیک مکس که از یکی از اساتید خوب هست، گاهی وقتی فکرتون رو خاموش بکنید، به هیچی فکر نکنید، اجازه ندید هیچ نگرانی از آینده، هیچ قصه از گذشته روی شما اثر بکنه. خاموش بکنید همه چیز رو و در ذهنتون به یک استراحتی برسید. این استراحت دادن ها به مغز کمک میکنه به قلب شما. ما متاسفانه در شرایطی داریم زندگی میکنیم که گوشی ما پر اخبار منفی هست، رسانه ها و شرایط اجتماعی طوری هست که استرس ها خیلی زیاد هست. بنابراین به خاطر همین بیماری های قلبی عروقی هم افزایش پیدا کردن. عزیزان، برای بهبود عملکرد قلب ما به ورزش نیاز داریم، ورزش مناسب، نه ورزش با استرس. الان خیلی ها میرن ورزش و تو مسابقه و اینها بیشتر به قلب فشار میاد. یعنی در واقع ورزش با آرامش اعصاب برای قلب و عروق مفید هست. ما به اکسیژن نیاز داریم. اکسیژن برای قلب بسیار خوبه، برای قلب و عروق بسیار لازمه. افرادی که دموی مزاج هستن، افرادی که گرم مزاجن و افرادی که ویژگی های مزاج شناسی رو در ویدیوی مربوطه گفتم نگاه کنید، مزاجتون تشخیص بدید. افراد دموی مزاج اینها در فصل بهار اگه یه حجامتی انجام بدن خیلی خوبه، کمک میکنه بهشون، به قلبشون، به سلامتی قلبشون کمک میکنه. و سعی بکنید از مفرحات قلب در برنامه‌های غذایی خودتون استفاده بکنید. خصوصا فصل انار، آب انار زیاد مصرف بکنید. انار ناشتا، صبح ناشتا بهترین اثر رو داره، به قلب خیلی کمک میکنه. استفاده از لیمو ترش تازه در رژیم صبحگاهی بسیار کمک کننده هست. استفاده از سرکه و سرکه انگبین برای پاکسازی قلب و عروق بسیار خوب هست و رسوبات رو پاک میکنه. خصوصا سرکه رو چطور مصرف کنید باز در ویدیوی مربوط به سرکه گفتم خدمتتون. از سرکه حتما در برنامه‌های غذاییتون استفاده کنید، خصوصا کسانی که قند و چربی دارن. با سرکه شربت‌های مختلف درست بفرمایید و میل کنید. سیر ترشی بسیار عالی هست، یکی از اون موادی که برای قلب بسیار خوبه سیر هست که کمک میکنه به رقیق کردن خون. هر عاملی که خون رو رقیق بکنه به قلب کمک میکنه. هر عاملی که آرامش به اعصاب بده به قلب کمک میکنه. کسانی که یبوست دارن عزیزان برای بیماری‌های قلبی ابتدا باید یبوستشون رو رفع بکنن.
ویدیوی گذاشتیم در مورد یبوست ببینید. یبوست وقتی هست روده ها چون در واقع سنگین پر هست فشار میاره به پرده دیافراگم، هل میده سمت بالا و افراد احساس تنگی نفس دارن، احساس میکنن قلبشون خوب کار نمیکنه و اینها نفس کم میارن موقع ورزش، موقع پیاده روی. اول از همه برای درمان هر بیماری، خصوصا بیماری قلبی، رفع یبوست بکنید و بعد برید سراغ داروهای خونگی ساده مثل همین چیزایی که گفتم، مفرحاتی که برای قلب هست، چیزایی که مقوی هست برای قلب. از بین سبزیجات عزیزان کدو بسیار برای قلب عالی هست. کدو، سیب، به، گلابی، اینا همه برای قلب خیلی خوبه، در برنامه‌تون داشته باشین. جعفری، کرفس، لیمو ترش تازه، لیمو شیرین، یکی از اون داروهای فوق‌العاده‌ای که امتحان بفرمایید. زمانی که کسی قلبش درد گرفته شما کافیه یه لیوان آب لیمو شیرین بهش بدید، بلافاصله احساس سبکی میکنه. آب لیمو شیرین فوق‌العاده است. کسانی که مشکلات قلبی دارن من بعضی وقت بهشون رژیم میدم، میگم یه صبح تا شب هیچ ماده غذایی نخورین، فقط لیمو شیرین میل کنید. یعنی مثلا 5 کیلو 10 کیلو لیمو شیرین رو بگیرید، آب لیمو شیرین رو استفاده بکنید، خون رقیق میشه و کمک میکنه به قلب. این نکاتی هست که عزیزان برای قلب شما فوق‌العاده عالی هست. و اون چه که دشمن قلب شما هست، اول از همه استرس، دوم روغن‌های نباتی، روغن‌های گیاهی که از پالم تهیه میشه، از مواد چسبناک و مواد غیر خوراکی در واقع تهیه میشه. ویدیو روغن ما رو ببینید، من توضیح دادم. علت این که این همه بیماری‌های قلبی زیاد شده، یکی از علت‌های اصلی و در واقع یکی از مجرمین اصلی بیماری‌های قلبی همین روغن‌های صنعتی هست که متاسفانه به دلیل سودجویی بعضی از شرکت‌ها و کارخانجات مردم دارن استفاده میکنن و دارن بیمار میشن و عمرشون کوتاه میشه. بنابراین از روغن زیتون استفاده بفرمایید که دوست قلب هست. نمک عزیزان، نمکتون رو حتما اصلاح بکنید، نمک‌های ارگانیک استفاده بکنید. ویدیوی نمک ما رو ببینید. نمک‌های تصفیه شده برای قلب خوب نیست. شکلات‌های کاکائو زیاده رویش برای قلب مضره. غذاهای سرخ کرده برای قلب مضره. چای 100% مضره برای قلب. و زولبیا و بامیه، این چیزایی که روغن و شیرینی رو با هم ترکیب میکنن و از شکر سفید استفاده میکنن و روغن‌های مضر، اینها دشمن قلب هستن. قهوه هم عزیزان بسیار برای قلب مضر هست. کسانی که زیاد استفاده میکنن به دلیل غلظتی که ایجاد میکنه. قهوه خشک میکنه بدن و این خشکی در واقع در اصطلاح طب سینوی سودازا هست. قهوه، چای سودا رو زیاد میکنه و سودای زیاد خوب نیست. بنابراین هر چیزی به اندازه باید استفاده کرد. کسانی که هر روز چندین فنجان قهوه میخورن، چای میخورن، قطعاً به قلب آسیب خواهد رسید. یه نکته هم بگم خدمت عزیزانی که میگن شام نخورید. حتما شام میل بکنید. مصرف شام خیلی مهمه برای سلامتی عروق و اینو در جریان باشید که وعده شام وعده بسیار مهمه برای سلامتی شما و از میوه‌جات، سالادها، سبزیجات بیشتر استفاده بکنید در وعده شام. خصوصا کسانی که سنشون از 50 سال به بالا هست، اینو در برنامه غذایی داشته باشین. اگر قلب خوبی داشته باشید، قلب قوی داشته باشید، قوای جنسی خوبی خواهید داشت و خون رسانی به بدن خوب خواهد بود. و زمانی که قلب ضعیف بشه تمام ارگان‌های بدن ضعیف میشه عزیزان. زمانی که کسی قلبش عملکرد خوبی نداشته باشه، مغزش هم خوب کار نمیکنه، چون خون رسانی خوب انجام نمیشه، چون سم‌زدایی خوب انجام نمیشه، کلیه، کبد، همه اینها وابسته است به عملکرد خوب قلب. بنابراین قلب خیلی مهمه که ما اون چه که لازم هست برای تقویت قلب بدونیم و این دستورالعملایی که من در این ویدیو گفتم میتونه کمک بکنه به سلامتی قلب شما. عزیزان که میخوان قلب سالمی داشته باشن، وعده ناهار خودشون رو حذف بکنن و به جای ناهار از سالاد استفاده بکنن. یکی از بهترین کمک کننده ها به سلامتی قلب حذف وعده ناهار هست. نهار بوده، نخوردن بوده و ناهار رو سعی کنید میوه بخورید، سبزیجات، سالادها استفاده بکنید و وعده اصلی غذاتون شام باشه، سر شب استفاده بکنید، خیلی بهتره. شما اگه دوست دارین جزو تیم ما باشید، با کامنت خودتون، با اشتراک گذاری این چنل به گروه های خانوادگیتون میتونید به سلامتی جامعه کمک بکنید، به هم نوعان خودمون کمک بکنیم. بنابراین کامنت های پرمهر شما و نام شهراتون هم که میبرید خیلی به ما انرژی میده. ممنونیم از شما.
بیماری اولی که میخوام بگم خدمت شما بیماری گرفتگی عروق کرونر هست که ممکنه در اثر افزایش چربی خون، قند خون، استرس ها، این گرفتگی ها ایجاد بشه. عروق کرونر عروقی هستن که بافت قلب ماهیچه‌ای رو تغذیه میکنن و خیلی هم شایع هست گرفتگی این عروق. عزیزان، بنده تجربه چند صد نفر داشتم که با این نسخه ساده و حکیمانه عروق اینها باز شده و همین نسخه البته به لحاظ حفظ امانت بگم خدمت شما، این نسخه از من نیست، از ابو علی سینای معروف هست، در کتابش هم اومده و اینطوری میتونید استفاده بکنید. 5 حبه سیر، 3 تا لیمو ترش تازه میذارید تو مخلوط کن، 1 کم آب و عسل، 1 قاشق عسل، اینو میکس میکنید. این رو هر روز نصفش رو صبح میخورید، این مقدار رو نصفش رو شب. باز فردا 5 حبه سیر، 3 تا لیمو، باز پس فردا همچنین به مدت 2 هفته. بعد از 2 هفته 1 هفته استراحت میدین، یعنی 1 هفته این رو مصرف نمی کنید، باز مجدد 2 هفته دیگه تکرار میفرمایید. یعنی ظرف مدت حدوداً 1 ماه یا 40 روز شما عروق قلبتون باز خواهد شد، به شرطی که این موارد دیگه هم که خدمت شما میگم انجام بدید. عزیزان توجه بفرمایید، ضمن این که این 1 ماه رو انجام میدید، در طی این 1 ماه برای رفع گرفتگی عروقتون بهتره که فرآوردهای حیوانی و موادی که خون رو غلیظ میکنن استفاده نکنید. از گوشتی، لبنی استفاده نفرمایید، فقط غذاهای گیاهی مصرف بکنید. البته اگه گرفتگی ها شدید بود، من توصیه‌ام اینه که خامگیاهخواری بکنن افراد و غذاهای 95% مواد غذاییتون خام باشه. این خیلی کمک میکنه به سرعت درمان شما عزیزان. ضمن اینم دقت کنید، من توصیه که میکنم به این معنی نیست که شما به متخصص مراجعه نفرمایید، به روش‌های طب نوین مراجعه نفرمایید. خیر، مواردی که ما میگیم مکمل هست، کمک کننده هست و شما میتونید این روش‌های ساده رو ابتدا انجام بدید. بعد اگه نتیجه نگرفتید میتونید مراجعه بفرمایید برای روش‌های طب نوین، از آنژیوگرافی، از جراحی و کارهایی که لازم بود. ولی این توصیه‌های ما در واقع توصیه‌هایی هست که مجربه و شما میتونید قدم اول اینا انجام بدید، چون خوردن این مواد غذایی سیر و لیمو و عسل هیچ عارضه‌ای برای شما نخواهد داشت و شما میتونید به راحتی تست بفرمایید. مورد بعدی که خیلی‌ها گرفتارش هستن یا اینکه علتش هم نمیدونن چی هست، بحث آریتمی‌های قلبیه. یعنی تپش قلب دارن و موقع خواب بعضی‌ها تپش قلب دارن، بعضی‌ها با یه استرس ساده‌ای تپش قلب بی‌رویه‌ای دارن و ریتم قلبشون به هم میریزه. برای این مورد عزیزان طبق تجربه و طبق اون چیزی که ما سالهای سال دیدیم از بیماران، اینا معمولا ضعف اعصاب دارن و کسانی که اعصابشون ضعیف هست سریع از حوادث و استرس ها به قلب منتقل میشه و آریتمی به وجود میاد. اول اینکه از عطرهای طبیعی و مفرح و آرام بخش استفاده بفرمایید، خیلی خوبه، خصوصا شب موقع خواب، خصوصا از گل‌های طبیعی مثل گل مریم، گل نرگس، همین گل‌هایی که معطر هستن و طبیعی هستن استفاده بکنید، در اتاق خوابتون بذارید و نفس عمیق بکشید. این باعث تقویت قوه مغز و قلب شما میشه. و نوشیدنی هایی که برای اعصاب شما خوب هست مثل دمنوش بهار نارنج، بیدمشک، اینا خیلی مقوی هست برای اعصاب، اسطقدوس، بادرنجبویه، بهلیمو، گل گاوزبان، اینا رو داشته باشین تو منزل. هر چند از گاهی دم بفرمایید، به جای نوشیدنی چای که خیلی هم مضرات زیادی هم داره، شما میتونید از این نوشیدنی‌های مفرح استفاده بفرمایید. این دمنوش‌ها رو با قند و شکر نخورید، با خرما، کشمش، توت خشک یا عسل میل بفرمایید. و مورد بعد برای کسی که آریتمی قلبی داره، اگر آریتمی قلبیتون شدید هست و بعضی وقت قلب حالت PAT بهش میگن، PAT پیدا میکنه و میلرزه و ضربان میره حدود 200 بالای 200 در دقیقه، که در این مورد ما توصیه‌مون اینه که این افراد یه حجامت عام انجام بدن، حجامت از بین 2 کتف زیر نظر متخصص طب سنتی انجام بدن و بعد از 2 هفته که از حجامت گذشت، اگر موردشون حاد بود یعنی آریتمی قلبیشون شدید بود، رد حجامت میتونن از زالو استفاده بکنن و میتونن از هریدوتراپی یا زالو درمانی استفاده بکنن و اون رد حجامت رو 2 هفته بعد زالو بندازن. این کار مریضانی داشتم که بعد از 10-15 سال مشکلات متعدد قلبی با 1 مرحله این کار رو انجام دادن، کاملا آریتمی قلبیشون بهبود پیدا کرد. پس
این هم روش بعدی، ضمن اینکه در حینی که این دستورالعمل‌ها رو انجام میدید بایستی رژیم غذاییتون رو رعایت بفرمایید. و چیزی که این آریتمی قلبی رو افزایش میده مصرف مواد غذایی غلیظ کننده خون هست، مثل چربی ها، مثل چای، مثل پنیر، مثل قهوه. اینا به شدت برای قلب مضر هستن. کسانی که آریتمی قلبی دارن، تپش قلب دارن، ها حتما بایستی ویدیو ممنوعات ما رو ببینید، اونا رو در مدت کوتاهی حذف کنید و ریتم قلبتون به حالت نرمال برخواهد گشت به راحتی. سایت دکتر گرین لایف هم میتونید مراجعه بفرمایید و اونجا هم مشاورینی داریم که به صورت رایگان در سایت به شما عزیزان مشاوره میدن. به امید سلامتی، تندرستی و نشاط و شادابی قلب شما عزیزان، خدا یار و نگهدار.